بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. فی الفقیه عن النبی صلی الله علیه و آله: احفظ الله یحفظک. احفظ الله یعنی خدای متعال را مراعات کن، رعایت کن، ملاحظه کن. متقابلا خدای متعال هم شما رو مراعات خواهد کرد. این دایرش اوسع است از برخی تعبیرات از قبیل مثلا لینصرن الله من ینصره. اون فقط در مورد نصرت، این در مورد همه امور، در همه امور زندگی خدای متعال را رعایت کن. رعایت خدای متعال همون تقواست. یعنی هر قدمی که انسان میخواهد بردارد ملاحظه کند، مراقبت کند که این پا رو کجا میگذاره. این تقواست. مراعات کنید. در کلاممون مراعات کنیم، در تصمیم گیریمون مراعات کنیم، در معاشرتمون مراعات کنیم، در امر دهی و امر بری مراعات کنیم. یه وقت شما یک جا فرمان دهید، یک جا فرمان برید. در هر دو جا باید رعایت کنید. احفظ الله یحفظک. واقعا دیگه از این کوتاه‌تر و پرمغزتر انسان نمیتوانه کلامی پیدا کنه که خب کلام نورانی پیغمبر دیگه. اینو باید تابلو کنیم در ذهنمون، نه توی کوچه و توی اتاق کار و اینا فایده‌ای نداره. باید تو مغزمون اینو تابلو کنیم. احفظ الله یحفظک. احفظ الله تجده امامک. خدای متعال رو مراعات کن تا اون رو در پیش روی خود ببینی، بیابی. وقتی در پیش روی توست از او میطلبی، از او میخواهی، به او تضرع میکنی، دلت رو با او روبرو میکنی، از او کمک میگیری، از او میخواهی، به او پناه میبری، به او اظهار عشق میکنی، اظهار علاقه میکنی، خودت رو به او پیوند میزنی، قلبت رو. اینه.